دوتایی ببینیم. خیلی خوب. خب بحث امروز ما راجع به متاسفانه دیرم شد، ولی خب تا هر جا رسوندیم امروز صحبت میکنیم. حالا انشالله بقیه‌اش میذاریم برای جلسات بعد. بحثی دارم من به طور کلی راجع به الکترومیوگرافی که البته این بحث بیشتر به درد اونایی میخوره که روتیشن EMG رو گذروندن، اگرچه اونایی هم که روتیشن EMG رو نگذروندن. صدا ضبط میشه ها؟ ضبط میشه صدا؟ صدا رو بعداً به منم بده. یادم رفت حتی موبایل مصدوم ماشین میدارم. بر صورت این بحث بیشتر به درد اونایی میخوره که روتیشن EMG رو گذروندن، اگرچه اونایی هم که نگذروندن بالاخره همینقدر که اصطلاحات رو بشنون و ببینن مطمئناً به دردشون میخوره و بعداً این مسئله چون یه مسئله کلینیکی و کاربردی هست تو بخش EMG خیلی بهشون کمک میکنه. و اما ببینیم EMG به اصطلاح چه موقع انجام. میدونید EMG NCV به طور کلی از دو قسمت تشکیل شده، علیرغم این که ما میگیم EMG NCV اما در واقع اول NCV همیشه انجام میشه و بعدش EMG. و بین EMG و NCV قطعاً EMG چالش برانگیزتر از NCV هست. اونایی که باز بخش EMG رو گذروندن این حرف منو بهتر متوجه میشن که چرا میگم چالش برانگیزتره، چون یه سری نکاتی داره EMG که به اصطلاح نیاز به تجربه بیشتری داره نسبت به NCV. اگرچه NCV هم بر صورت یه پروسیجریه که نیاز به تجربه داره، اما خب بر صورت NCV رو همه میتونن به راحتی انجام بدن. یعنی شما با نگاه کردن به شکلای کتاب و اون چیزایی که تو کتاب هست به راحتی میتونید NCV رو خودتون حتی بدون اینکه کسی بالا سرتون باشه انجام بدید. اما EMG نه، EMG حتما نیاز به آموزش داره، حتما نیاز به تجربه داره. متوجه این؟ با قول یکی از اساتید بزرگ EMG همیشه میگه EMG NCV فردی ارزش نگاه کردن داره که حداقل 1000 بیمار دیده باشه. یعنی بعد از اینکه 1000 بیمار دیدید میشه روی EMG NCV شما حساب کرد. بر صورت اما ببینیم چرا EMG میگیم چالش برانگیزتر از NCV. گفتم NCV بر صورت یه تعداد اعصابی هستن توی بدن که شما توی کتاب شکلشون هست، اینکه کجا الکترود رو نصب کنید، چجوری تحریک بکنید، کجاها رو تحریک بکنید، اینا رو به راحتی میشه با شکل انجام داد. ولی توی EMG به این شکل نیست. خود انتخاب حتی اینکه کدوم عضلات رو در این بیماری که الان شما باش مواجه هستین کلی مطلبه که چه عضلاتی رو ما انتخاب کنیم برای بررسی. چون در هر صورت EMG یه پروسیجریه که بعد از NCV انجام میشه و در واقع معاینه قبلی شما و اطلاعاتی که از طریق NCV به دست آوردین به شما میگه که کدوم عضلات حالا باید انتخاب کرد. ولی از نظر بررسی خب ما تمام عضلات رو میتونیم تو بدن بررسی کنیم. هر عضله‌ای که شما فکرشو بکنید میشه از طریق EMG NCV بررسی کرد. اما هیچ وقت هیچ بیماری حتی اون بیمارایی هم که خیلی تحملشون بالاست به شما اجازه نمیدن که هر جا رو دلتون خواست سوزن بزنید. متوجهین؟ شما همیشه انتخابتون محدوده توی بیمار، یعنی چند تا عضله رو بیشتر نمیتونید بررسی کنید و بایستی سعی کنید بر اساس اون اطلاعاتی رو که از بیمار به دست آوردید اون عضلاتی رو در واقع کلیدی رو انتخاب کنید. بر صورت EMG NCV اینجا میگه نیاز به دانش. من چون این مطالبی رو که در آوردم اینجا دارم برای شما میگم اغلب از روی همین رفرانس خودتونه، یعنی کتاب شاپیرو، ولی خب از کتابای دیگه هم کمک گرفتم و توی بحثم اول سعی میکنم یک کمی راجع به کلیات EMG صحبت کنیم، بعد یواش یواش وارد جزئیات و به اصطلاح مسائل کلینیکی بشیم. بر صورت میگه EMG NCV نیاز به یک دانش آناتومی و فیزیولوژی خیلی بالایی داره. آره واقعا همین جوره. شما دیگه اونایی که کار کردن متوجه شدن EMG NCV باید هر عضله‌ای رو که شما میخواید
در واقع EMG مثلا نیدل بزنید، بایستی حتما بدونید فانکشنش چیه، چیکار میکنه، چجوری میشه این عضله رو اکتیوش کرد، اکتیویشن عضله به چه شکله. متوجه این؟ یعنی آناتومی عضله رو دقیق بدونید عضله کجا قرار گرفته، کجا رو باید نیدل بزنیم، کجای عضله رو بزنیم، عضله چجوری میشه اکتیوش کرد. متوجه این؟ مینیمال اکتیویشن، ماکسیمال اکتیویشن عضله به چه شکله. عصب دهی از عضله به چه شکله، چه عصبی به این عضله عصب دهی میکنه، چه ریشه هایی به این عضله عصب دهی میکنن. متوجه این؟ اینا چیزایی ضروریه که آدم بایستی بدونه قبل از اینکه بخواد هر کاری انجام بده، هر به اصطلاح دست بزنه به EMG NCV، باید این چیزها رو از قبل بلد باشه. بنابراین نیاز به دانش آناتومی و فیزیولوژی زیاد. یه چیز دیگه ای رو که بایستی حتما بلد باشیم و این قطعا نیاز به تجربه داره، دانش فونولوژی یا صداشناسی عضله است، که اینا حالا باز اونایی که کار کردن بهتر متوجه میشن که من چی میگم، چون واقعا صدای عضلات خیلی مهمه که حالا میگیم وارد جزئیات که میشیم، به خصوص حالا تو بحث اسپونتینیوس اکتیویتی بهتون میگم که مثلا این صدا چقدر به شما کمک میکنه. ما خیلی از موارد بدون این که حتی شکل عضله رو من ببینم، حتی نیازی نیست حتی نگاه به مانیتور، به صفحه مانیتور بکنم، حتی با شنیدن صدای عضله من میفهمم این عضله نوروژن هست یا نیست، یا با صدا شنیدن صدای عضله میتونم متوجه بشم این اسپونتینیوس اکتیویتی از چه نوعیه. یعنی صدا خیلی مهمه که گفتم اینم نیاز به در واقع دانش داره، نیاز به تجربه داره، دانش که نه، نیاز به تجربه داره. و اما مسئله دیگه ای که هست اینجا میگه که برای هر مطالعه‌ای در بیمار شما نیاز به اصطلاح یک بالانسی دارید از عضلاتی که انتخاب میکنید. یعنی در واقع میخواد بگه که بایستی بعد از اینکه NCV تون رو گرفتین، بعد از اینکه معاینه فیزیکی تون رو کردین، بایستی عضلات رو سعی کنید یه تعدادی از عضلات رو انتخاب بکنید. اینجوری نیست که فکر کنید بیمار به شما اجازه بده هر عضله دلتون میخواد وایسید یک ساعت هی سوزن بزنید، این ورش هی سوزن بزنید، اون ورش هی سوزن. برصد یک پروسیجر دردناکه برای بیمار و بیمار بایستی سعی کرد با حداقل، من همیشه اینو میگم این جمله رو، با حداقل عضلات، حداقل نیدلی که میزنید، حد اکثر اطلاعات رو آدم به دست بیاره. و این عضلات رو گفته چجوری انتخاب میکنیم؟ گفته بر اساس بیمار، بر اساس اینکه یافته‌های بالینیتون چی بوده و بعد از NCV به چی فکر کردین، اون عضلاتی رو که لازمه حداقل اون عضلات رو انتخاب میکنید برای بررسی. چرا که میگه واکنش بیماران به پروسیجر EMG بسیار بسیار متفاوته و بعضی از بیماران مثل بچه‌ها، میدونید بچه‌ها توشون انجام EMG که اصلا تقریبا غیر ممکن، یعنی به شما فقط اجازه میده یک یا حد اکثر دو عضله رو سوزن بزنید، دیگه عضله سومی وجود نداره. تو بررسی‌های ما هم همیشه میبینید ما حد اکثر یک یا دو تا، حالا به ندرت ممکنه سومی رو هم دیگه خیلی مجبور بشیم با اون وضعی که میبینید EMG بچه رو انجام میدیم سومین عضله رو هم امتحان کنیم. برصد تو بچه‌ها به خصوص این پروسیجر اصلا غیر قابل باور براشون و اصلا قابل تحمل نیست، اجازه به شما نمیدن. بنابراین بایستی آدم سعی کنه اون عضلات اصلی رو که نیاز هست و سعی کنه با حداقل عضلات، اینجا گفته حد اکثر یک یا دو عضله، البته این جمله توی بچه‌هاست، ولی توی افراد بالغ که قطعا بیشتر از یکی دو تا عضله ما میزنیم، ولی تو بچه‌ها میگه حد اکثر یک یا دو تا عضله. بعد تصمیمتون بگیرین از قبل کدوم عضلات رو میخواین انتخاب کنین. و اما انتخاب عضلات میگه بر چه مبنایی باشه. این بحثش باز جالب بود، برای همین من اینا رو آوردم. اون چیزایی رو که فکر میکردم به دردتون میخوره، حداقل از نظر عملی، چون همش که تئوریک نیست، باید عملی باشه، عملی باشه که چیز به اصطلاح بعداً به درد کارتون هم بخوره. گفته چه عضلات رو چجوری انتخاب بکنیم، یعنی چجور تصمیم بگیریم چه عضلاتی رو نیدل بزنیم. گفته یکیش از این ویژگی‌ها استفاده کنیم، یکیش بر مبنای تشخیص افتراقی مشخص، یعنی
بر مبنای معاینه‌ای که ما میکنیم، بر مبنای اینکه به چیز خاصی که فکر میکنیم، مثلا فرض کن شما تو معاینه حدس میزنی مریض یک C7 رادیکولوپاتی داره، یه رادیکولوپاتی ریشه C7 داره، خب خود به خود میری سراغ اون عضلات که میدونی عمدتاً از ریشه C7 میگیرن. یا مثلا فکر میکنی مریض مبتلا به میوپاتیه، خود به خود میری سراغ اون عضلاتی رو که میدونی ویکنس دارن، متوجه این سراغ اون عضلات خاصی رو که تو معاینه متوجه شدی این عضلات ویکنس داره. یا حالا نوروپاتی باز میری سراغ اون بر اساس اینکه حالا پلی نوروپاتی باشه آدم عضلات دیستال رو بررسی میکنه، اگر مونونوروپاتی باشه بر اساس اینکه اون عصب کدوم عضلات رو عصب دهی میکنه شما انتخاب میکنید. بر صورت یکی انتخاب عضله بر مبنای تشخیص افتراقی و بر مبنای ظن بالینی شماست، شما به چی فکر میکنید بر اساس اون عضلات رو انتخاب میکنید. دومین فاکتوری که در انتخاب عضله نقش مهمی داره میگه ساده بودن معاینه و بررسی اون عضله است. عضله قابل دسترسی باید باشه. معمولا عضلات عمقی خیلی به سختی میشه گیرشون آورد. مثلا یه عضله مثل تیبیالیس پوستریور تو پا که تو اون عمق قرار گرفته خیلی باید سعی کنید و نیاز به تجربه زیادی داره تا پیداش بکنید، اگرچه عضله استراتژیک و مهمی. بر صورت تو انتخاب EMG باز عضلاتی رو آدم بهتر انتخاب کنی که راحت تر باشن، قابل دسترس تر باشن. سومین فاکتوری که اینجا مثال زده خودش به تیبیالیس آنتریور و گاسترکنیمیوس که میگه تیبیالیس آنتریور خیلی راحت تر. حالا نمیدونم، من خودم سر در نیاوردم که این نویسنده یا آقای پرستون یا خانم شاپیرو چه نسبتی بین تیبیالیس آنتریور و گاسترکنیمیوس دیدن که حالا میگه تیبیالیس آنتریور راحت تر از معاینش از گاسترکنیمیوس، در صورتی که این دوتا اصلا ربطی به هم نداره. حکایت همون ضرب المثل لوری است که حالا گاهی اوقات ما استفادهش میکنیم. اصلا ربطی به هم نداره. آخه تیبیالیس آنتریور چه ربطی به مدیال گاسترکنیمیوس داره؟ درسته ریشه L5شون، البته L5 نه، چون بیشتر گاسترکنیمیوس هم اسوانه. حالا به هر صورت ایشون اینجوری مثال زده. سومین فاکتوری رو که در انتخاب عضله میگه مسئله مهمیه، مسئله وجود درد. من همیشه اینو تو اتاق EMG میگم سعی کنید همیشه EMG NCV تون رو از عضلاتی شروع کنید که میدونید درد کمتری دارن. این خیلی مهمه، نکته خیلی مهمیه که آدم از عضله‌ای شروع کنه. این اولین نیدلتون هیچ وقت تو عضله‌ای نزنید که دردناکه، چون بعضی از عضلات خودتون به تجربه متوجه میشید که این عضلات دردناکه. مثل اینجا این عضله که مثال زده ابدکتور پولیسیس بریویس که ممکنه خیلی ما ازش استفاده کنیم تو نیدل EMG. متوجه این عضله رو آدم باید بذاره دیگه آخرین عضله‌ای باشه که میزنه، چون اگر اولین عضله باشه اینا اولین عضله، حتی تو بیمارانی که بردبارن، بیمارانی که خیلی به قول معروف همکارم هستن، همکاری میکنن با شما، این اولین عضله خیلی مهمه. اگه درد داشت دیگه به شما اجازه نمیده بقیه عضلات رو بزنید، حتی اگه درد نداشته باشه. با اینکه درد نداره اما هی به خودش میپیچه، هی آخ اوخ. متوجه این؟ پس بنابراین سعی کنید همیشه از عضلاتی شروع کنید که درد کمتری داشته باشن. خیلی مهمه، خیلی باعث جلب همکاری بیمار میشه و متوجه میشه که نه مثلا خیلی چیز مهمی نیست، میشه تحملش کرد. این نکته‌ایه که باز از نظر عملی واقعا من خودم خیلی بهش اعتقاد دارم که آدم بهتره از عضله. میگه اگر و در نهایت میگه اگر فکر میکنید که بیماری نیست که در طی EMG NCV با شما همکاری بکنه یا تحمل بکنه، بهتر مهمترین عضلات رو انتخاب کنید. یعنی اولین انتخاباتون اون مهمترین، چون از بعضی بیمارا هست که اصلا از همون اولش مشخص این مریضی نیست که همکاری بکنه تو نیدل EMG. بنابراین میگه بهتره تو این بیماران از همون اول عضلاتی رو که میدونید استراتژیک ترن تو این بیمار و لازم اونا حتما بررسی بشن، سعی کنید اول اون عضلات رو بررسی بکنید. پس اینا نکات عملیه توی EMG NCV که
لازم حتما مد نظر باشه برای انجام یک. و اما EMG-NCV همطور که میدونید توسط نیدل انجام میشه، سوزن‌های مخصوصی که ما برای EMG-NCV استفاده میکنیم. به طور کلی در تمام دنیا ما 3 نوع نیدل داریم برای EMG-NCV. یکی نیدل‌هایی هست که ما اصطلاحاً بهشون میگیم نیدل‌های کانسنتریک، که این نیدل‌ها چون میدونید در الکتروفیزیولوژی ما همیشه برای در واقع ثبت الکتریسیته هر چیزی، چون تو EEG همینه، تو EMG همینه، تو EKG همینه، تو هر چیزی که شما با الکتریسیته و ثبت پتانسیل های عمل سر کار دارید، همیشه این مسئله، این قانون کلی است که شما یه نقطه اکتیو باید داشته باشید یا یک الکترود اکتیو داشته باشید و یه الکترود چی؟ رفرانس. یعنی اختلاف پتانسیل همیشه 2 تا نقطه رو ما نسبت به هم اندازه میگیریم توی الکتروفیزیولوژی. فرق میکنه حالا میخواد EKG باشه، EMG باشه، NCV باشه، هر چی میخواد باشه. در صورت این نیدل‌هایی هم که ما داریم قطعا از 2 قسمت تشکیل شدن، یعنی عین همون الکترودهای سطحی که ما برای NCV ازشون استفاده میکنیم، فقط فرقش اینه که اون به شکل سطحی این اختلاف پتانسیل رو اندازه میگیره، الکترودهای NCV. EMG میره تو عضله و این اختلاف پتانسیل رو اندازه گیری میکنه. بنابراین نیدل هایی که برای EMG ما استفاده میکنیم باز از 2 قسمت تشکیل شدن، یه اکتیو، یک قسمت اکتیو و یک قسمت چی؟ رفرانس. که در مورد مثلا نیدل کانسنتریک این به اصطلاح چیزای این الکترودهای اکتیو و رفرانس هر دو در یک قسمت قرار گرفتن. یعنی به این شکل که این اگر نگاه بکنید این شکلو، چیز من دیده میشه اینجا، حتی چیز پوینتر داری؟ پوینتر هم نداره. چجوریه این واقعا؟ چرا اینجوریه؟ اصلا این انگار با این فرق میکنه، فقط شکل اونجا هست. بعد یه بار بشینیم یه نگاهی بکنیم ببینیم این چجوریه، بالاخره این کشفش کنیم. که به صورت این شکل وسط رو اگه نگاه بکنید میبینید این یه نیدل تیپیک در واقع سر سوزن نیدل کانسنتریکه که همونطور که نگاه میکنید این قسمت های G1 و G2، G1 در واقع نقطه الکترود اکتیو، G2 الکترود چیه؟ رفرانس. اینا هر دو در شفت نیدل قرار گرفتن و یک لایه تفلون این دوتا رو از همدیگه جدا میکنه. یعنی بین این دوتا یه لایه تفلون، یه لایه پلاستیکی گذاشتن که فقط این دوتا به هم اتصال نکنن، چون نباید به هم متصل باشن. اگه به هم متصل باشن که نمیتونن اختلاف پتانسیل یه نقطه رو اندازه گیری بکنن. و همونطور که میبینید سر سوزن به شکل تخت، یه لبه تخت داره نیدل کانسنتریک، و این در واقع همون نیدلیه که ما الان در حال حاضر توی EMG-NCV تو اتاق EMG-NCV استفاده میکنیم، نیدلای کانسنتریک بشن. یه نوع نیدلی که قبلا خیلی بیشتر استفاده میشد، البته هنوزم که هنوز بعضی جاها استفادهش میکنن، اینجوری نیست که، ولی بیشترین نیدلی که الان استفاده میشه نیدل کانسنتریک، نیدل مونوپولاره. که اون نیدل ها تو اون شکل اونوری اگه نگاه بکنید، نیدل مونوپولار فرقش با نیدل کانسنتریک باز به شکل شماتیک نشون داده، و اونم اینه که تو نیدل مونوپولار شما نقطه اکتیو و رفرانستون از هم جدا. بنابراین هر بار که میخوای نیدل رو بزنید توی عضله بایستی نقطه رفرانست هم باش جابجا بکنید. معمولا نقطه رفرانس به شکل یک چسبه که ما اون چسب رو هم میچسبونیم رو خود عضله و بعد نیدل فرو میکنیم تو عضله. این نیدل مونوپولار الان خیلی کمتر استفاده میشه، اگرچه هنوز بعضی جاها ممکنه ازش استفاده بکنن. بر صورت چون سر سوزن نیدل مونوپولار با نیدل کانسنتریک کاملا متفاوته، سر تیزتری داره، راحتتر میره تو عضله، درد کمتری داره. به خاطر همین این مزایایی بوده که قبلا به خاطر این مسائل ازش استفاده میکردن. سومین نوع نیدلیه که ما برای سینگل فایبر استفاده میکنیم که حالا خب اون نیدل‌ها کاملا متفاوتن با اینا و مبنای بحث ما هم نیستن، کاری به کارشون نداره. این در واقع باز شکل شماتیک نمای ثبت یک موتور یونیت توسط یک نیدل کانسنتریک. میدونید گفتم نیدل کانسنتریک یه لبه تخت داره
اون جایی رو که میبینه به شکل یک در واقع چیه؟ یک نیم دایره است. اون قسمت صورتی رنگ رو اگه نگاه بکنید اون در واقع قسمتیه که توسط نیدل کانسنتریک دیده میشه تو عضله. این فضایی رو که نشون داده به طور کلی این در واقع یک موتور یونیته، یعنی تمام فیبرهای عضلانی که از یک عصب عصب دهی میشن و این نیدل کانسنتریک رو توی این فضا و اون مقداری رو که داره ثبت میکنه، یعنی اون تعداد فیبرهایی رو که داره میبینه به شما به شکل خیلی شماتیک نشون داده. بعد همونطور که نگاه میکنید میبینید نقاط اکتیو و رفرانس هر دو میان توی نیدل. اکتیو اون چیز نیدل اون در واقع چیز وسطیه و رفرانس هم اون چیزی که دورش قرار گرفته و گراند هم که گراند EMG. بعد این پتانسیل عملی هم که اینجا میبینید MUAP که اینجا ثبت شده روی مانیتور، در واقع این یک MUAP که توسط نیدل کانسنتریک ثبت شده و اینجا به شکل شماتیک یک نیدل مونوپولار نشون داده شده که اینجا اگه نگاه بکنید تفاوتی که میبینید یکی در رابطه با نقطه رفرانس که اینجا نقطه رفرانس توی عضله نیست، بیرون از عضله است، یعنی بیرون از موتور یونیته. یک دوم اون فضایی رو که نیدل مونوپولار میبینه به شکل یک دایره است، یعنی در واقع بگیم به شکل یک اینجا میگه به شکل یک سفیر، یعنی همیسفره، یک نیمکره است کامله، یه نیمکره کامله دیگه، مثل اون نیست به شکل نیمکره، یک کره کامله، به شکل یک کره کامله. بنابراین فضایی رو که میبینه یک نیدل مونوپولار بزرگتر از فضایی که یک نیدل کانسنتریک میبینه. این تفاوت عمده شونه و چون فضایی رو که میبینه بزرگتره بنابراین MUAP رو که توسط مونوپولار ما ثبت میکنیم چیه؟ دامنش بلندتر از نیدل کانسنتریک. یک دامنه MUAP که توسط نیدل مونوپولار ثبت میشه بلندتره بخاطر که فضای بیشتری رو میبینه، تعداد فیبرهای بیشتری رو میبینه. و دوم اون سپایک رایز تایم، یعنی در واقع اون شیبی رو که MUAP داره به دلیل اینکه فضای بزرگتری رو میبینه اون شیب MUAPش نسبت به شیب MUAP در نیدل کانسنتریک چیه؟ کندتره، شیبش کمتره. صدای MUAP ها خود به خود به دلیل این شیب کمترش چیان؟ بمترن. متوجه این؟ اینا تفاوت هاییه که در واقع این دوتا نیدل رو از هم جدا میکنه. ولی به هر صورت با توجه به تمام این مسائل میگم نیدل مونوپولار تنها و تنها فاکتور مثبتی که داشت این بود که کمتر دردناک بود. البته این مال زمانی بود که نیدلا ریوزیبل بودن، مرتبا استفاده می شدن. یه زمانی ما نیدلا را 20 تا مریض 30 تا مریض می زدیم، اینجوری نبود که هر مریضی یه نیدل یه بار مصرف داشته باشه. ما این نیدلا رو می ذاشتیم تو سایدکس و دوباره ازش استفاده می کردیم. متوجه این؟ اون موقعی که نیدلا چندین بار مصرف بودن، نیدلای مونوپولار این ارجحیت رو داشتن که چون تیزتر بودن درد کمتری بیمار داشت و راحت‌تر تحمل میکرد. ولی الان چون نیدلا دیگه یک بار مصرف شدن دیگه همه تقریبا از نیدل کانسنتریک استفاده میکنن. تمام EMG ها توسط نیدل کانسنتریک هست. البته تو نیدل مونوپولار الان تنها جایی که استفاده میشه برای تزریق چیه؟ باتوکس یا دیسپورت، برای تزریق باتوکس یا دیسپورت با گاید EMG هنوز که هنوزه، البته هنوز که نه، از اول بوده الان هم هست، از نیدلای مونوپولار ما استفاده میکنیم برای تزریق دیسپورت. مسئله بعدی راجع به چگونگی انجام EMG، یعنی EMG رو چجوری انجام بدیم، یعنی موقعی که شما نیدل وارد عضله میکنید به چه چیزایی توجه باید کرد. اولا تکنیکش به این شکله که همونطور که تو این شکل نگاه میکنید میگه برای نیدل EMG سعی کنید وقتی یه سوزن وارد عضله میکنید حداقل این سوزن رو در چند جهت، که اینجا در 4 جهت به شکل یک هرم، میگه همیشه یه هرم رو تو ذهنتون تصور کنید و بعد نیدل رو در 4 جهت مختلف حرکت بدید.
و در هر جهت وقتی که حرکت میدید در 3 لول میبینید لولاش رو با حرف اس نشون داده. البته اینجا شاید شما درست نبینید ولی هر لولی رو با حرف اس، یعنی از بالا که شروع میکنید 3 بار این سوزن میره فرو. متوجهین؟ در هر سطحی که شما فرو میکنید 3 بار در 3 نقطه. متوجهین؟ که میشه کلا اگه حساب کنید 4 تا 12 نقطه عضله رو شما در هر بار نیدل فرو کردن میتونید در واقع بررسی بکنید. و اما مراحل EMG چجوریه؟ به طور کلی یک EMG، یک مطالعه EMG NCV از 5 مرحله تشکیل شده که این مراحل عبارتند از، اینجا نوشتیم، 1 muscle at rest، عضله موقعی که در حالت استراحت، بیمار کاملا شل میکنه خودشو و توی این مرحله در واقع مرحله‌ایه که یکی از مهمترین مراحل EMG که ما در واقع دنبال چی میگردیم؟ spontaneous activity، چیزی که من امروز میخواستم راجبش صحبت کنم. حالا امیدواریم برسیم راجبش صحبت کنیم، کاملش کنیم حداقل اون مواردی رو که میخوایم. دوم insertional activity، سوم مینیمال ماسل کانترکشن. ما همه اینا رو یکی یکی باید بررسی کنیم ببینیم شامل چه قسمتیه، چجوریه. چهارم ماکسیمال ماسل کانترکشن، حد اکثر انقباض عضله. و بالاخره پنجم اینفورمیشن سینتزیس اند اکسپرشن، یعنی بعد از اینکه تمام این مراحل رو انجام دادیم موقع بعد بیایم جمع‌بندی بکنیم که چی دیدیم تو این EMG NCV که انجام شد، چی دیدیم. در واقع همون جدولی که برای EMG NCV درست میکنیم در نهایت. خب یواش یواش وارد مسائل کلینیکی